سلام به همه دوستان و هنرجوهای عزیزم. من سمیرا هستم، مدرس پانچ‌دوزی. خیلی خوشحالم که به این آکادمی دعوت شدم تا بتونم هنر زیبای پانچ‌دوزی رو به شما آموزش بدم. خب، اول از همه امیدوارم که قدم به قدم با همدیگه پیش بریم و با همدیگه از این مسیر زیبا لذت ببریم. لطفاً تو کانال تلگرام عضو بشید تا بتونم به سوالاتتون راحت‌تر جواب بدم و بتونم تمریناتتون رو از نزدیک تماشا کنم و رفع اشکال کنم. زیاد وقتتون رو نمیگیرم، با همدیگه بریم سراغ وسایل مورد نیاز. ولی اول از همه لطفاً کانال رو لایک کنید، سابسکرایب کنید و به دوستانتونم معرفی کنید. و خیلی خوشحالم که ویدیو رو تا انتها تماشا میکنید. بریم سراغ آموزش. همه از سوزن ها شروع کنیم که چه سوزنی مناسب کارمون هستش و چه سوزنی مناسب کارمون نیستش. بچه ها، این سوزن هایی که من دارم اینا مناسب کار هستن و این سوزن اصلا مناسب کارمون نیستش. از این استفاده نمی کنیم. چرا استفاده نمی کنیم؟ بچه سوزن آمپولی. به خاطر اینکه این سوزن اولا که سری خیلی تیزی داره و باعث میشه که پارچه پاره بشه، تار و پود پارچه از هم بپاشه و دفعه اول که پانچ میزنید اگر اشتباه بزنید بشکافید پارچه‌تون کلا نابود شده و پارچه رو باید بندازید دور. پس از اون استفاده نمی کنیم. از این نوع استفاده می کنیم سوزن های نازگل و اسکیسی، سوزن های نورگه، سوزن پنگوئن و سوزن اسکیسی ضخیم دوزی. یکی یکی همه رو بهتون توضیح میدم که به چه کاری میاد، چجوریه، تا اینکه دستتون باز باشه بدونید کدوم رو واسه خودتون بخرید که راحت تر باشه. خب بچه ها، سوزن های نازگل یا سوزن های اسکیسی، این سوزن ها دیگه اندازه ارتفاع سوزنشون دیگه ته تهش همین اندازه هست و از این بزرگتر نمیشه، ولی واسه تمام کارها میتونید ازش استفاده کنید. خیلی خوش دسته، خیلی هم راحته. همون ابتدای کار وقتی هم سوزن رو میخرید بچه ها نگاه کنید این سریش در میاد بیرون تون تون. خب شما اول ابتدا که میخرید اینو در میارید، این سر رو میچرخونید و سر ضخیم میفته پشت و سر نازک میفته جلو. اینطوری باعث میشه که دیگه این کار دیر به دیر در بیاد. یکی این کار رو میتونید بکنید. یکی دیگه هم میتونید که از این کشای پول به اینجا ببندید، جلوی این بندازید کش پولو تا این دیگه پایین تر نیاد و بتونید راحت باهاش پانچ بزنید. ولی سوزن خیلی خوش دستیه و خیلی هم میتونید باهاش کار کنید. ولی واسه کارهایی که بخواید ارتفاع بلند انجام بدید به درد نمیخوره. خب سوزن‌های نورگه. سوزن‌های نورگه دو سری داره: سوزن‌های ظریف دوزی، سوزن‌های ضخیم دوزی. ظریف دوزی ها 3 شماره داره، ضخیم دوزی هم 3 شماره داره. 1 2 3 شمارهش هستش و مخصوص کامواهای ظریف هستش، به درد گلدوزی میخوره. ضخیم دوزی شماره 4 و 5 و 6 هستش و کامواهای کمی ضخیم‌تر به درد فرش و یا کیف و کارهایی که بخواید کارهای ضخیم رو انجام بدید. حتی میتونید با این ضخیم دوزیه مثلا زیر بشقابی هم انجام بدید. سوزن اسکیسی ضخیم. سوزن اسکیسی ضخیم دوزی ارتفاعش تا همین حده. اگر بخواید ارتفاعش رو بلندتر بکنید
مجبورید که این سوزن رو کامل از دستگاه در بیارید و فنرش هم در میارید. ارتفاع سوزن بزرگتر شد و شما میتونید راحت تر پانچ رو بزنید تا ارتفاع کامواتون بلندتر بشه. این از سوزن اسکیسی و سوزن پنگوئن. سوزن دو مدل هستش، یه دونه دسته چوبی و یه دونه دسته پلاستیکی. من متاسفانه فعلا دسته چوبیشو ندارم، فقط دسته پلاستیکیشو دارم، ولی کارکرد باهاش راحته. میتونید کلا فقط یه سوزن بخرید، سوزن پنگوئن بخرید و اگر میخواید جنستون بهتر باشه و دوام بیشتر داشته باشه حتما دسته چوبی بخرید. خب این از سوزن ها. میریم سراغ قیچی ها. یه دونه قیچی معمولی میخوایم که واسه نخ بریدن و اینا ارزون هم هستش، هزینه ای هم نداره. میتونید یه قیچی معمولی داشته باشید. چرا میگم معمولی رو باید داشته باشید؟ به خاطر اینکه این قیچی ها حکم طلا داره واسه کارمون. یه دونه قیچی واسه کارهای خیلی ظریف دوزی دارم که واسه مخملی کردن استفاده میکنم. بچه قیچی ها خیلی تیز باید باشن، بیش از حد تیز باید باشن. این قیچی هم خیلی تیزه و برای کارهای مخملی کردن خیلی خوبه، خیلی استفاده، اصلا عصای دست منه. و یه دونه قیچی دیگه هم دارم که مخصوص اینه که پارچه هامو باهاش ببرم و در انتهای کار مخمل کاری روی کار مخملم رو قیچی کنم که همش صاف و یه دست بشه. اینم از قیچی ها. میریم سراغ کارگاه. باید ببینیم که چه کارگاه هایی به کارمون میاد و چه کارگاه هایی به کارمون نمیاد و اصلا به هیچ عنوان ازش خریداری نکنیم. بچه ها اولین کارگاهی که من داشتم کارگاه نورگه پلاستیکی بودش. خب اینا که 4 تا اندازه داره، 4 تا سایز داره، از سایز بزرگ تا سایز کوچیک من دارمش. این کارگاه خیلی خوب بودش. کارگاه شیاردار هستش، یعنی از داخل شیار داره که کارتون رو راحت میتونید، پارچه‌تون رو میتونید راحت توش بذارید و پارچه تکون نخوره. اینو داشتم راضی بودم، ولی پارچه توش تکون میخوره، پارچه حرکت میکنه و مدام من پارچه رو صفر میکردم، اینجا رو صفتر میکردم و ازش استفاده میکردم تا اینکه من با این کارگاه فلزی نورگه آشنا شدم. بچه این عالیه، عالی، یعنی بهترین کارگاهی که میتونم بهتون بگم توی نورگه هست این کارگاهه. واقعا حرف نداره. وقتی پارچه رو داخلش میذاریم به هیچ عنوان تا انتهای کار تکون نمیخوره. اینم 3 سایز مختلف داره، سایز بزرگ، سایز متوسط و از این یه سایز کوچیک‌ترم داره که من ندارمش. همین دوتا رو من استفاده میکنم. بچه این کارگاه چوبی رو به هیچ عنوان نخرید واسه یه کارهای پانچ دوزیتون. اگرم میخرید فقط واسه کارهای دیوارکوب استفاده میشه. یعنی وقتی شما کار پانچتون رو انجام دادید، تموم شد و میخواید کار پانچتون رو توی یه قاب بذارید و به دیوار آویزون کنید، از این بخرید. وگرنه این به درد کار پانچ دوزی نمیخوره، این به درد کارهای گلدوزی میخوره. یه دونه دیگه کارگاه هستش بچه، این کارگاه 2 طرفه. خب میبینید هم این طرفش کارگاه میخوره هم این طرفش کارگاه میخوره. این کارگاه هم خیلی کارگاه خوبیه و خیلی هم میتونید ازش استفاده کنید و اینم دقیقا مثل اون کارگاه نورگه داخل شیار داره، ولی این خیلی محکم تره بچه ها. نمیدونم چرا جفتشون هم شیاراشون یه شکل، یه فرم، یه جوره، ولی این وقتی پارچه رو داخلش میذاریم پارچه خیلی دیرتر تکون میخوره و مدام مثل این کارگاهی که اولین کارگاه من بود تکون نمیخوره که هی پارچه رو جا به جا کنیم.
و خوبی این کارگاه اینه که یه دونه دستگاه داره که میتونید کارگاهتون رو روش بذارید و روی میز بذارید و راحت پانچو بزنید و دیگه نیاز نیست مثل این کارگاه مثلا دستتون بگیرید و پانچو روش بزنید که دستتون هم خسته میشه. البته که من اینو روی اینم میذارم و انجام میدم، با اینکه جا نمیافته، یه کوچولو مثلا فاصله داره این شکلی میشه، ولی من بازم کارم رو انجام میدم چون که کمک دستم میشه. این یه کارگاه دیگه داریم که میتونید روش کوسن بزنید، طرحهای کوسن رو بزنید، میتونید روش طرحهای فرش بزنید، تابلو فرش بزنید و کارهای بزرگتر رو میتونید رو اون انجام بدید که بهش میگن کارگاه های گریپردار. کارگاه های گریپردار بچه ها از هزینه خیلی بالاست و نگاه کنید اینجا رو، امیدوارم تو تصویر دیده بشه. یه میخای خیلی ریز داره، میخای کوچیک داره که این میخا باعث میشه پارچه رو سفت و محکم نگه داره و پارچه به هیچ عنوان تکون نمیخوره. این خیلی عالیه، خیلی عالیه، ولی هزینهش بالاه. اگر خواستید میتونید تهیه کنید، سایزهای مختلف داره. بهترین سایزش 40x40 یا 45x45 هستش، بهترین سایزش اینه، ولی میتونید سایز کوچیکتر، سایز بزرگتر هم تهیه کنید برای خودتون. ولی اگر دوست دارید فعلا یاد بگیرید، بهتون اینو توصیه میکنم، یا اینو بخرید یا اینو بخرید. این خیلی خوبه چون دو تا کارگاه دارید، یه دونه کارگاه کوچیک و یه دونه کارگاه بزرگ. الان کارگاه کوچیک توش تر هست و پارچه هست و دارم کار انجام میدم، به خاطر همین نیاوردم جلوی دوربین، ولی دو تا سایز داره، راحت میتونید ازش استفاده بکنید. میریم سراغ کامواها. بچه ها کامواها بهترین کامواهای کتان هستن. کامواهای کتان درست قیمتش یه کوچولو بالاتر هست، ولی در کل کارتون رو عالی نشون میده. حتی میتونید 2-3 سال ازش استفاده بکنید بدون اینکه کارتون لکه‌ای کثیفی داشته باشه. ولی بعضی از کامواها 2-3 بار که بشوریمشون خب تیف تیف میشه، پرس میشه و زشت و کثیف میشه و خب شما الان وقت میذارید، تایم میذارید، دارید این کار رو انجام میدید، خب حیفه که این زمانی که گذاشتید با یه کاموای بی ارزش باشه، بعد 2-3 ماه از چشم بیفته و نتونید دیگه ازش استفاده کنید. به قول معروف هر چقدر پول بدی آش میخورید. پس کاموای گرون بخرید ولی در عوض 3-4 سال ازش استفاده میکنید و لذتش رو میبرید. اولین کامواهایی که من استفاده میکردم کامواهای ناکو بود. بچه کامواهای ناکو هم خیلی خوبن ولی پلاستیکیشون بیشتر از کامواهای کتان هستش. کامواهای ناکو اصلا تیف تیف نمیشه، پرس نمیده، خیلی عالیه، مخصوصا واسه کارهای مخملی کردن عالیه. وقتی کار رو مخملی میکنی کار خیلی براق و تمیز دیده میشه، ولی با کامواهای کتانم میتونید کار رو مخملی کنید و کارتون انجام بدید. اینم کار رو خیلی قشنگ نشون میده. من الان از کتان گلد استفاده میکنم، مارک آلیزا. چه پارچه هایی استفاده بکنیم برای کارمون؟ بچه از پارچه های کتان پنبه، پارچه های صادراتی میتونیم استفاده بکنیم. بچه بستگی داره چه چیزی رو بخواید انجام بدید. اگر بخواید با سوزن ضخیم دوزی استفاده کنید باید تار و پود پارچه‌تون یه ذره بزرگتر باشه، تار و پود سوراخ‌هاش بیشتر باشه تا پارچه ضخیم دوزیتون ازش عبور کنه. اگر پارچه‌تون تار و پودش به هم چسبیده باشه و بخواید با سوزن ضخیم دوزی ازش استفاده کنید پارچه‌تون رو پاره میکنه. اگر یه کاریو یه قسمتی رو اشتباه انجام داده باشید
بخواید بشکافید پارچه‌تون کامل به درد نمیخوره دیگه، پاره شده. مارک های پارچه ها رو هم بهتون بگم. مارک کتان پنبه که عالیه، به درد کار میخوره، مخصوصا شماهایی که از ابتدا از صفر میخواید شروع کنید. خیلی کار خوبی میکنید اگر پارچه های کتان پنبه بخرید، به خاطر اینکه هم هزینهش کمتره، هم که وقتی پانچو بزنید و اشتباه بکنید بشکافید، پارچه‌تون از همدیگه تار و پودش پاره نمیشه و میتونید دوباره از پارچه‌تون استفاده بکنید. پارچه های دیگه که بخواید واسه کسانی و اینا استفاده بکنید، پارچه های کشمیری هستش، پارچه های لنین هستش. این پارچه ها رنگ بندی های مختلف داره و میتونید ازش استفاده کنید. ولی پارچه های کتان پنبه فقط دو رنگ داره، یه دونه رنگ های کرم داره، یکی رنگ سفید داره. یه طراحی، برای طراحی بچه ها از خودکارهای حرارتی استفاده بکنید. خودکارهای حرارتی خیلی عالیان و باعث میشن که اگر طرحتون رو اشتباه بکشید، با یه سشوار روش طرح پاک میشه و از بین میره و پارچه‌تون کثیف و زشت دیده نمیشه. حالا این چیه؟ من یه دونه خودکار به درد نخور تو خونه داشتم که جوهرش تموم شده بود و این خودکار رو توش گذاشتم و دیدم که اندازه این هستش و دارم از این استفاده میکنم. یعنی میتونید شما یه خودکار پیدا کنید، یه قابی پیدا کنید که این خودکارا رو توش بذارید که اینجوری دستتون نگیرید که دستتون خسته بشه و اذیت بشه. چیزهای دیگه ای که نیاز داریم اینا واسه وسط های کاره، یعنی مهم نیستش که همین اول ابتدا بخرید. مهره هستش، مهره ها رو احتیاج داریم واسه کارمون. و دستگاه حرارتی و چسب حرارتی احتیاج داریم. و مهمترین چیز برای کار پانچ دوزیمون، مهمترینش چسب پانچ دوزیه. چسب باید مخصوص کار پانچ دوزی باشه. چجوری باید باشه؟ چسب های پانچ دوزی، یک، باید ضد آب باشن، یعنی وقتی میشوریمشون اصلا چسب باز نشه و کارمون رو خراب نکنه. دو، باید کمبو باشه. یعنی چی بچه؟ یکی میگه من چسبم بدون بوه، اصلا چسب بدون بو نداریم، کمبوه. خب به خاطر اینکه چسب ها از مواد شیمیایی تشکیل شدن و این مواد شیمیایی بو دارن. خب پس نمیتونیم بگیم چسبامون بدون بوه، چسب ها کمبو هن. و چسب وقتی که اتو میکشی روش باید تحمل اتو کردن، تحمل گرما رو داشته باشه. و مهمترینش اینه که چسبتون باید سفید باشه و وقتی که روی کار میزنید و خشک میشه حتما باید چسب شیشه‌ای بشه، یعنی چسب دیده نشه، نامرئی طوری باشه. اینا مهمترین خصوصیات یک چسب هستن که باید حتما رعایتشون کنیم. جلسه اول تموم شد. معرفی متریال اولیه کار پانچ بود که همه رو 0 تا 100 رو بهتون گفتم. امیدوارم که به دردتون خورده باشه و اون چیزی که نیاز داشته باشید و بتونید برید تهیه کنید برای خودتون. خیلی ممنون که ویدیو رو تا انتها تماشا کردید. لطفاً لایک و کامنت فراموش نشه. تا آموزش بعدی، خدا نگهدار.